بسم الله الرحمن الرحیم. امروز ریلیشنال اپریترز را میخوانیم. ریلیشنال اپریترز عبارت از مقایسه کردن دو چیز می باشد، چه عدد باشد و یا چی هم مانند عملگرهای میبیند که آیا دو چیز مساوی است، مساوی نیست، بزرگ است، کوچک است، بزرگ مساوی است و یا هم کوچک و مساوی می باشد. در این ویدیو ما همچنان همه از اینها را به طور مثال کار میکنیم در IDE و میبینیم آنها چه قسم در کد استفاده می شود. پس میریم به IDE، شروع میکنیم با hash include و standard input output را include میکنیم. از همه اولتر ما چندین وریبل را معرفی میکنیم، مانند x مساوی به 5، y مساوی به 10 و c مساوی به 5. شما می توانید مانند این قسم کد نوشته کنید و یا هم هر قسم که برایتان بهتر می باشد بنویسید. حالا میریم پرینت میکنیم، مثلا int a مساوی به x از همه اول دو مساوی که میبیند آیا مساوی می باشد قیمت های x و y یا نه. خب b را نوشته میکنیم، همچنان c d و f و همچنان g. و حالا not greater than و یا هم بزرگ، اینجا هم کوچک، اینجا هم بزرگ و مساوی و کوچک مساوی. بعد از این ما پرینت میکنیم printf و نوشته میکنیم the answer of x equal to y is %d. چون انت استفاده کردیم ما باید از فارمت اسپسیفایرش هم استفاده کنیم، %d و a. the answer of not equal to greater و less than و همچنان greater and equal to و less than equal to. خب یک چیزی که ما باید انجام بدیم این x و y را همچنان ما تغییر بدیم. خب not equal to y greater than، اینجا c استفاده کنیم، اینجا هم c استفاده میکنیم و
اینجا C. میاییم و تغییر میدیم وریبل ها را B C D E و بجای E ما F استفاده کردیم و G. بعد از کنترل S ما پروگرام خود را رن میکنیم. ما میبینیم که ما ایرر گرفتیم. ما اینجا C استفاده کردیم، برای همین از این Z استفاده کنم. بعد از کنترل S خب اینجا هم Z استفاده می شود، Z و همچنان Z. و یک چیز دیگر را تغییر بدیم، اینجا Z نوشته کنیم، همچنان Z و Z. بعد از کنترل S ما کد خود را رن می کنیم و می بینیم که قیمت X و Y 5 و 10 می باشد و ما گفتیم آیا مساوی است؟ برای ما 0 داد، گفت نه غلط است. 0 برای فالس، غلط. گفتیم X و Z مساوی نیست، X و Z مساوی نیست، قیمت هایش هر دوش 5 است، پس باید می گفت مساوی است. به همین دلیل بر ما 0 داد. X بزرگتر از Y هست، می بینیم X 5 می باشد و Y 10 بزرگتر نمی باشد، برای همین بر ما 0 داد. بازم میگه X کوچک از Z می باشد، X کوچک از Z می باشد، نه بازم غلط است چون مساوی می باشد، بر ما اینجا 0 داد. و در آخر هم X کوچک و مساوی از Z می باشد. ما می بینیم که اگرچه کوچک نیست ولی مساوی می باشد، پس به همین خاطر برای ما 1 داد. 1 بمانه true و یا هم درست. اگر ما قیمت های اینها را تغییر بدیم، پس ما می توانیم نظر به پروگرام خود کد بنویسیم. پس این بود Relational Operators. موضوع بعدی ما Logical Operators می باشد. تا بعد، خدا نگهدار.